بعد از یه سفر کاری اومد خونه و دید زنش با یه مرد دیگه خوابیده. به جای داد و بیداد، بدون اینکه اونا رو بیدار کنه، در رو از بیرون قفل کرد. بعد به پدر زنش زنگ زد و گفت باید سریع خودتو برسونی. دخترت خودشو داخل اتاق حبس کرده و میخواد رگشو بزنه. زیر 10 دقیقه پدر زنش و چند تا فامیل دیگه با 3 تا ماشین از راه رسیدن. اونا درو شکستن و حقیقتو با چشمای خودشون دیدن. این مثالی هست از تکنیک استفاده از دست دیگر برای انجام کار کثیف. 1 ماه بعد اون مرد رفت دم آبربانک که یکم پول بگیره، ولی آبربانک کارتشو خورد. زنگ زد به پشتیبانی بانک. اونا گفتن شرمنده، امروز امکان تعمیرش نیست، باید تا فردا صبر کنید. یه ایده به سرش زد. دوباره زنگ زد و گفت من الان از آبربانکتون استفاده کردم و اشتباهی $2000 اضافه بهم داد. نیم ساعت بعد یه تعمیرکار اومد و آبربانک خیلی سریع تعمیر شد. این مثالی هست از تکنیک ایجاد فوریت. داستان اینجا تموم نمیشه. در محل کار اون مرد یه عده از همکاراش عادت داشتن پشت سر بقیه حرف بزنن. یه روز شنید که دارن درباره خودش حرف میزنن. اون با آرامش چیزایی که شنیده بود و حفظ کرد. بعد اون حرفا رو فرستاد تو گروه واتساپشون و گفت یه نفر اینا رو بهم گفته، خواستم همگی در جریان باشیم. همه مضطرب شدن. اونایی که غیبت کرده بودن شروع کردن به شک کردن به هم دیگه. حتی چند نفرشون دست پاچه اومدن پیشش و پرسیدن کی اونا رو لو داده. مرد جوابشون رو نداد. در نهایت اعتماد بین اون اکیپ غیبت کننده از بین رفت و حلقه دوستیشون فرو پاشید. این مثالی هست از تکنیک تفرقه بنداز و حکومت کن. اگه رشد رو دنبال نمی کنی، احتمالاً دیگه هیچ وقت ما رو نمی بینی. ولی اگه این کار رو انجام میدی، تبریک میگم. تو هر روز در حال رشدی.